تلسکوپ جیمز وب. خیلی همون خیلی وقته منتظر نتیجه کار این تلسکوپیم. حتما ویدیوهای قدیمی جیمز وب در آنتن رو دیدید، چون چندین بار قبل از تکمیل شدنش و پرتابش ویدیوهای مختلف در آنتن وجود داره. اما مثل اینکه گزارش درباره جیمز وب تمومی نداره. این تلسکوپ اصلاً خودش ذاتاً خبرسازه. اگر همه کارش هم تموم بشه، یه نگاه این طرف اون طرف میندازه، 4 تا خبر میده. اگر یادتون باشه حدود 4 ماه پیش جیمز وب در روز کریسمس از گویان فرانسه به فضا پرتاب شد. گویان فرانسه گفتیم قبلا در آمریکای جنوبیه. گویان فرانسه میزبان یک تلسکوپ 10 میلیارد دلاری بود که بایستی به فضا پرتاب میشد. یک چیز جالبی که میگن اینه که از موقعی که این تلسکوپ پرتاب شده، خیلی از مردم دنیا به فضا و ستاره شناسی علاقمند شدن و ناسا میگه تعداد کسانی که پیگیر اخبار تلسکوپ جیمز وب هستن به شدت رفته بالا، چون مردم علاقمند شدن ببینن این میخواد چی نشونشون بده. ناسا هم به این تلسکوپش افتخار میکنه. اونها میگن این پیشرفته ترین وسیله‌ایه که تا به حال توسط انسان به فضا پرتاب شده و اون دنیا رو طوری به ما نشون خواهد داد که تا به حال ندیدیم. خیلی هیجان انگیزه ها. اون میخواد چیزایی نشون بده که هیچ کسی تا به حال ندیده. البته منظور ما موجودات زمینه. آدم فضایی رو نمیدونیم. شاید دیده، شاید وجود نداره. اگر ویدیوی اولین عکسای جیمز وب رو در آنتن دیده باشید، اولین عکسی رو که گرفته رو دیدید. در اصل یک سلفی از خودش گرفته و کیفیتش هم اصلا خوب نیست. اما آینه های این تلسکوپ به صورت شبانه روزی بدون توقف در حال میزون شدنه. برای همین یه مقداری تنظیم شده و تونسته یک عکس بهتر بگیره. این اون عکسه. جیمز وب نور این ستاره را برای خودش استاد کرده و با این داره خودش رو تنظیم میکنه. به این ستاره وقتی توجه میکنید میگین خوب این که چیزی نیست. اما یک نگاهی به اطراف این ستاره بندازید، لکه های نوری که میبینید کهکشان هایی هستند که میلیاردها سال اونورترن. و این عکس نشون میده با اینکه آینه های تلسکوپ اصلا میزون نیست، ولی نتیجه امیدوار کننده است. فکر کنید میزون و میزون تر بشه، چه چیزایی رو خواهیم دید. بهترین تلسکوپ هایی که روی زمین قرار دارن آینه های غول دارن و آینه هاشون تیکه تیکه است. اما روی زمین اینها رو تنظیم کردن. ولی تنظیم آینه های جیمز وب 1.5 میلیون کیلومتر اونورتره و در مدار L2 قرار گرفته. حالا شاید بپرسید چرا آینه یه تیکه نذاشتن تا راحت تنظیم بشه. مشکل میدونید چی بوده؟ مشکل این بود این تلسکوپ بایستی میرفت 1.5 میلیون کیلومتر اونورتر و بایستی با یک راکت میرفت و آینه های خیلی بزرگ توی راکت جا نمیگیره و مجبور شدن این تلسکوپ رو کاملا تاشو درست کنن و در نتیجه آینه هاش هم کوچیک کوچیک شده. آینه های جیمز وب از 18 تا 6 ضلعی تشکیل شده که وقتی رسید به مدار اصلیش شروع کرد به باز شدن. اما قسمت سخت کار میدونید چیه؟ اینه که تمام این 18 تا آینه 6 ضلعی طوری تنظیم بشه که کاملا بازتاب نوری که میفته توشون به نقطه اون وسط روی سپایه بتابه.
نورهایی که از آینه ها بازتاب میشه رو میبینید؟ بایستی همشون به یک مرکز ختم بشه. در اون صورت بهترین تصاویر رو میتونیم داشته باشیم. این عکس به شدت امیدوار کننده است، چون با اینکه این تلسکوپ هنوز میزون نیست اما یک همچین عکسی گرفته. اگر میزون بشه میخواد چی بگیره؟ جیمز وب تلسکوپیه که نورهای مادون قرمز رو جمع میکنه. این ستارهی که تو این عکس میبینید میدونید اسمش چیه؟ راستشو بخواین اسمش مثل شماره شاسی ماشین میمونه، 21 عدد شماره و حروف. و اینم دلیل داره، به قدر این ستاره ها زیادن که مجبور شدن اینطوری اسم گذاری کنن. ستاره مهمی هم نیست، ناسا اینو به خاطر نورش انتخاب کرده که راحت تر بتونه آینه ها رو تنظیم کنه. یک اسم کوتاه هم روش گذاشتن که خیلی راحت تره، تست ستار، که یعنی ستاره آزمایش. وقتی این عکس رو نگاه میکنی و کهکشان های اطرافش رو میبینی، یاد یک عکس قدیمی تر میفتی، عکس دیپ فیلد هابل. اگر ویدیوی بهترین تصاویر فضا از نگاه دوربین هابل رو دیده باشی، با این عکس آشنا هستی. در این عکس هابل به یک جای تاریک زوم کرده و عکس گرفته. هر کدوم از این نورهایی رو که دارید میبینید یک کهکشانه. پرنورترا نزدیکتر، کم نورترا دورتر. نمیخوام مخمون دود کنه ولی مجبورم. این کهکشانهایی که دارید میبینید از 200 سال نوری قدرشونه که کوچکترین هاست تا میلیون ها سال نوری. حالا فقط عظمت هر کدوم از این نورها رو ببینید. در ضمن باید بدونید که کهکشان راه شیری ما که یک کهکشان متوسطه 100 هزار سال نوری قطرشه. ناسا میگه هابل برای گرفتن این عکس هفته ها نگاه میکنه، همه این نورها رو جمع میکنه تا بتونه یک تصویر درست ازش بکشه بیرون. اما ناسا در ادامه میگه جیمز وب نه تنها عکس خیلی بهتر و واضح تر میگیره، بلکه مثل هابل اینقدر هم زمان نمیخواد. اون میتونه یک همچین عکسی رو در عرض یکی دو ساعت بگیره، که همین این خیلی مهمه، چون تلسکوپ برای گرفتن یک عکس چند هفته معطل نمیشه. دانشمندانی که روی تلسکوپ جیمز وب کار کردن معتقدن این تلسکوپ 100 برابر بهتر از هابله. حالا شاید بعضیا بگن بابا این چه عکسیه؟ 10 میلیارد دلار خرج کردن این عکسو گرفتن؟ نه به درد نمیخوره. ولی زود قضاوت نکنه. این باید حالا حالا تنظیم شه. 15-16 سال تنظیمش طول میکشه. البته شوخی کردم، ناراحت نشین. خودشون اعلام کردن تنظیم کامل این تلسکوپ حدود 6 ماه بعد از پرتاب طول میکشه و تازه الان 3 ماه گذشته. مسئولان این تلسکوپ در ناسا میگن این تلسکوپ برای ماه ژوئن که مصادف با تیر ماه ما میشه تنظیم کامله و از اون به بعد میتونیم ازش انتظار داشته باشیم که عکسایی بگیره باور نکردنی و یک جورای انقلابی. فکرشو بکنید اون بتونه اوایل بیگ بنگو ببینه و ببینه اولین ستاره ها چطوری تشکیل شدن. این همه صبر کردیم، 3 ماه دیگه هم صبر میکنیم. این تلسکوپ چیزایی رو به ما نشون خواهد داد که دانش ما رو از این رو به اون رو خواهد کرد. اولین عکس واضحی رو که به زمین ارسال کنه حتما شما رو در جریان میذاریم. اگر از طریق اینستاگرام این ویدیو رو میبینید، لطفاً به اینستاگرام اصلی آنتن برید، The.Anten.